با نام خداوند بخشنده و مهربان و نهایت با رحم. السلام علیکم دوستان عزیز، امیدوارم همه شما خوب هستید. البته خداوند به همه کار قادر و توانا هست. اگر عمر ما و شما به انجام نرسیده باشد، ما از داخل آب هم، از داخل آتش هم، از گرداب سنگ آسیاب هم زنده و سلامت میبراییم. البته معجزه های الهی به نهایت بسیار است. ما این را هر روز با چشم سر میبینیم. ما را از نیستی به هستی آورد. شب را روز و روز را شب میکند. یعنی که خداوند قادر و به همتاست. خداوند قادر و توانایی همه کار را دارد. قصه نوبتی هم یک معجزه خداوند است. زن چنین نقل میکند: میگوید اویله‌دار شدیم. توی هم گذشت. شوهرم مردی با تقوا بود. دائما در وقتش نمازش را ادا میکرد و حتی شبها نماز تهجد میخواند. عبادت کرده این شوهرم را دیده هوس میکنم و پدر و مادرش چنان مهربان است که او را دیده من دائم دعا میکنم که فرزندان ما نیز و مانند پدرشان باشد. پس از 3 سال زندگیمان خداوند متعال بر ما دختر عطا کرد. صاحب دختر شدیم و او اسما نام کردیم. بعد از چند وضع اویله‌مان دیگر شد و ازمینی در حیات دیده میشد. مردانی که از ضعیف بودن مردانگی خود اذیت میکشند و میخواهند که زودتر از این بیماری خلاص شوند، پس مشکلی همه مردها حل شد. اکومینیا پستا برای بیماری پروستات، برای خون گرفتگی و مردانگی را با قوت کردند. سمی اوون برای بزباله شوی و فربه شوی از 10 تا 15 ویس. فدزار کسانی که میخواهند خودشان را خراب کردند از 10 تا 15 روز. مز برای ساعت همخوابگی را دراز کردند از 20 تا 45 دقیقه. جوانهایی که میخواهند ریش برآورند و شخصانی که موی سرشان میریزد، مینوکسیدیل نتیجه اش را در طول 3 ماه میبرارد. شرکت داروهای گیاهی همراه شماست و تمام شهر روسیه دستکه داریم و کسانی که میخواهند ای مترو دسترس کنند، پس تا مترو دستکه ما بپول است. صبر کردیم. شوهرم میگفت خدا خواهد همش خوب میشود. روزها، ماهها و حتی که سالها گذشت. با گذشت زمان شوهرم به یک کار داخل شد و آشی خوب داشت ولی کمی دور بود. 15 روز کار میکرد، 15 روز در خانه بود. زندگیمون خوب شد. دخترم 5 ساله شده بود. روز شوهرم از کار به خانه برمیگشت. هنگامی در راه بودن وقت نماز پیشین می شود. در همین وقت ماشین را از راه کنار راه می ماند و به خواندن نماز پیشین باید طهارت گیرد. در همین وقت به افتاهلاکت دچار می شود. و ما طبیبان زنگ زدند. وضعیت را گفتند این رقم های عائله انا همین مرد می باشد. گفتیم بله. چی گپ است؟ بر ما گفتند آرام شوید و زود به همین بیمارخانه بیایید. البته من با همراه دخترم و خسرو خوشتامانم رفتیم. طبیبان گفتند خیلی اوریه سخت شده است و بیمار عین حال در حالت بیهوشی خواب است، یعنی که حالت کما، و گفتند که 95% معاینه سر از کار مانده است و 5%ش کار میکند. ما گفتیم چیزی باشد از خدا است، انتظار میشویم، دعا میکنیم. همینطور با نوبت نگاه بین میکردیم. از بین 5 سال گذشت. یگان نتیجه نبود. و من میگفتند که چیکار میکنیم؟ دیگر این مرد به تو کمک کرده نمیتواند، تو را نگاه بین کرده نمیتواند. هرچی هست حالا جوان هستی، دخترت هم خرد است، تو باید شوهر نو کنی. دخترم 10 ساله شد. در این طول 10 سال او الکی حافظه قرآن بود. قرآن را از سوره فاتحه تا سوره ناس به یگان خطا خوانده از یاد کرده گرفت. من گفتم چیزی هست از تقدیرم میبینم، اما انتظاری شوهرم میشوم. نتیجه نشد، بعداً فکر میکنم. صبر هم میوه شیرین دارد.
با گذشت این قدر وقت باز 5 سال گذشت. دخترم 15 ساله شد. البته عقلش همه چیز را درک میکرد، میفهمید، میدید، میدانست. روزی به ما دخترم گفت: مادر جان، میخواهم من هم به مانند شما پدرم را نگاه بین کنم. گفتیم دخترم تو دختر هستی، نمیشود. دخترم یک روی کرد و گفت: من حقی نگاه بین کردن پدرم را ندارم. گفتیم مایلش، هرچی هست از خدا صبر میکنیم و تو هم با نوبت نگاه بینش کن. وقتی دخترم 18 ساله شد، الکی 13 سال می شود که یگان نتیجه نیست. بعد از این واقعه را دخترش نقل می کند. میگوید هر شب دعا می کردم. هر شب از سوره بقره تا سوره ناس دعا می کردم. می خواندم به سرش و از خداوند طلب می کردم. 2 سال زندگیمون هم گذشت. من 20 ساله شدم. الکی 15 سال می شود که پدرم چشمش را باز نمی کند. اما امید تنها از خداوند داشتیم. میگوید یک شب خواستم با خداوند مناجات کنم، راز دل کنم، عرض کنم و دعا کردم. دعایم از صدق دل بود. دعا کردم، میگوید گفتم پروردگارا، تو همان خدای هستی که یوسف را از چاه برآوردی و عزیز مصرش کردی. خداوندا، تو همان خدای هستی که موسی را با قومش از دست فرعون نجاتش دادی. دریا را برای موسی 2 تقسیم کردی. پروردگارا، تو همان خدای هستی که حضرت یونس را از شکم ماهی زنده و سلامت برآوردی. تو قادری توانایی همه کار را داری. چی می شود پدرم را دوباره حیات بخشیم تا که حیاتی خوب ببیند. میگفت هنگامی این دعا را کردن خوابم برد.